इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा. پسرم حمزه، من به رومی زنگ زدم که حال مامانشو بپرسم، اما رومی گوشیشو جواب نداد. ممکنه درگیر مامانش بوده باشه. تماستون رو ندیده. به نظر من برای یادتش من و مادرت باید بریم. نیازی نیست اونجا برید، حالشون خوبه. خب چرا؟ چون پسر شما نمیخواد چهره واقعیش آشکار بشه. چه واقعیتی؟ رومی؟ نیومدم در مورد خودم حرف بزنم. اومدم حرفای نگفته خواهرمو بگم. تو برای اون ادعای دوست داشتن کرده بودی نه؟ چقدر دوست داشتنت کثیف بوده. چون به دستش نیاوردی تهدیدش کردی. تو اصلا میدونی دوست داشتن چطوریه؟ یعنی بهش احترام بذاری، نه اینکه بی آبروش کنی. عشق حس امنیت میده، نه اینکه اونو ترسو کنه. عشق اعتماد و اطمینان میده. به من نگاه کن. اعتماد و اطمینان میده، نه اینکه از اعتمادش سوء استفاده کنه. ممکنه برات سوء تفاهم پیش اومده باشه. نه، برای شما پیش اومده. شما واقعیت رو نمیدونید. این به جای انسان یه حیوان درنده است. پیامای عاشقانه ی حنا، تهدید به این که به داداش عظیم و خانوادش رو بابام نشون میدی تا من واقعیت رو نفهمم. تو تهدیدش کردی نه؟ میدونستی اون یه دختره، به خاطر آبروی خودش و خانوادش حرفی نمیزنه. و اما تو پسری، تو که آبروی پدر و مادرت برات مهم نیست. حالا فرض کنیم اگه اون پیاما رو به کسی نشون میدادی، اون ازت سوال نمیپرسید؟ همه این فکرها رو کرده بودی؟ امروز من به همه ثابت میکنم وقتی از اینجا برم خانوادت میپرسن، اون وقت تو میفهمی که تو خونه خودت با آبرو بودن یعنی چی. این پسرتون شماها رو گول زده، برای انتقام گرفتن از حنا با من ازدواج کرده. عاشق من نبوده. برای تو دعا میکنم که تاوان اشتباه برادرتو ندی.
2 دختر جوونمو با امید و آرزو از خونم مرخص کردم که خوشبخت بشن. اما شما 2 روبروی هم وایسادید و مسئول نابودی زندگی همدیگه شدید. رومی هیچ اشتباهی نداره مامان. خب همه چی تقصیر منه. مقصر اشتباهات دخترها پدر مادرشون هستن و نابودی دخترها یعنی نابود شدن پدر مادرشون. با اتفاقایی که قراره بیفته همش دارم فکر میکنم که کاش وقتی پدرت از دنیا رفت منم کاش باهاش زیر خاک میرفتم. اگه عظیم در این مورد بفهمه چه آبرو و حیثیتی برای پدر مادرت باقی میمونه. مامان عظیم همه چی رو میدونه. وایسا حمزه. قبل از اینکه یه همچین کار زشتی بکنی به غیرتت بر نخورد؟ یه بار به این فکر نکردی که تو هم خواهر داری؟ اگه کسی با خواهر خودت همچین کاری بکنه چی کارش میکنی؟ اون آدمو زندش نمیذارم. اونو زنده نمیذاری؟ اونو زنده نمیذاری؟ از تو چرا هنوز زنده ای؟ اگه این گناه همچین مجازاتی داره پس تو چرا زنده ای؟ تو هم باید بمیری. غیرت تو فقط برای خواهر و مادر خودته. آره حمزه؟ حنا دختر یا خواهر کسی نبود؟ چرا تو مسئله آبروی اون یه همچین کوتاهی کردی؟ کوتاهی رو ما کردیم سمن. ما در تربیت کردنش کوتاهی کردیم. نتونستیم بهش یاد بدیم که به دخترای مردم احترام بذاره. دلم میخواد با لگد از این خونه پرتت کنم بیرون حمزه، اما باید همینجا بمونی و حرفای رومی رو احساس کنی. من از بچگی کنارت بودم. هر لجبازی که کردی من هیچ وقت بهت نه نگفتم. اما بعد از این قضیه از این به بعد تو خودتو یتیم فرض کن. یتیم. بهت گفته بودم که اونجا نری. نتیجه شو دیدی؟ حالا نمیتونی حدسشم بزنی که با این کارت چقدر کار داغونه. بالاخره که یه روزی از این واقعیت با خبر میشه. این واقعیت نیست، زهره که خاله رو از درون مسموم میکنه. و چه نیازی بود که یهویی همه واقعیت رو برملا کنی؟ تاوانه یه دروغ رو پس دادم. تو هیچ تاوانی پس ندادی. هیچ تاوانی پس ندادی. هنوزم تو این خونه با احترام زندگی میکنی. اگه کسی تاوان پس داده اون منم. رومیه و الان خاله است.
برای آخرین بار بهت میگم، این مسئله بین من و رومی و حمزه است. بعد از امروز نه هیچ حرفی میزنی و نه دخالتی میکنی، خب؟ وگرنه مجبور میشی واقعا تاوانشو پس بدی. صبح بخیر. صبحونتون خوردین؟ دیروز رفتی خونه حمزه؟ اگه لباساتون به اتو نیاز داره به من بگین، من اتوش میزنم. اونجا رفتی چی گفتی؟ میرم صبحونه رو حاضر کنم. بیاین صبحونه بخورید. رومی دارم با تو حرف میزنم. این جاروتون قبل از غذاست نه؟ حتما بخورید لطفاً. ازت سوال پرسیدم. ببینم تو زویا. ببخشید. ما نشستن توی تاریکی هیچی عوض نمیشه. با رفتن توی روشنایی هم هیچی عوض نمیشه. پشیمونی و خجالت توی تقدیرم نوشته شده. دیگه شجاعتشو ندارم. شاید تا آخر عمر با رومی و مامانم نتونم روبرو بشم. باید روبرو بشی. فرار کردن از خانواده غیر ممکنه. صبر کیا درد سا ہے تیری چوکھٹ پہ بیٹھے رہے بھولے چرا اومدی اینجا؟ اومدم چیزایی رو بگم که نخواستی بشنوی. بدون شنیدن قضاوتم کردی. میشنوم. اما یادت باشه دیگه فرصتی برای حرف زدن نداری. بگو. قبول دارم که گناه بزرگی ازم سر زد. توی آتیش نفرت و انتقامم خیلی حنا رو اذیت کردم. گناهی که کردم غیر قابل بخششه.
من حنا رو تهدید کردم. آره، اونو تهدید کردم که پیاماشو به همه نشون میدم، فقط به خاطر که اون ساکت بمونه و من بتونم باهات ازدواج کنم و تا آخر عمرش اونو اذیتش بکنم. میدونستم اینطور میشه و اینطورم شد. حنا ساکت موند. اینو میدونستم که اگه بخوامم بازم اون پیاما رو به عمو و از اینو نمیتونم نشون بدم. حتی زمانی که پر از حرص و نفرت و انتقامم بودم بازم سعی نکردم همچین کاری بکنم. بهشم فکر نکردم. میدونم باور نمی‌کنی، اما واقعیت همینه. همه چی داشت خوب پیش میرفت. ترس حنا آتیش نفرت و انتقاممو داشت خاموش میکرد. به موفقیت نزدیک شده بودم، اما اون اتفاقی که افتاد حتی نمیتونستم حدسشو بزنم. توی هر ذره از وجودم که برای حنا تنفر بود، جای اون تنفر رو عشق تو پر کرد. به اندازه‌ای که میخواستم ازت دور بشم به همون اندازه بهت نزدیک میشدم. همش به خودم یادآوری میکردم که من فقط به خاطر نفرتم بهت نزدیک شدم، اما بازم جلوی محبت تو ناتوان میشدم. اون آدمی که داشت برنده میشد، اون یهویی همه چیزشو باخت. به حنا و عظیم گفته بودم که برای بی‌وفایی حنا توی قلبم دیگه هیچ نفرت و هیچ انتقامی باقی نمونده. توی قلبم اگه چیزی هست اون فقط و فقط عشق توه. من هیچ وقت پیش کسی التماس نکردم. امروز برای اولین بار توی زندگیم پیش تو التماس میکنم، چون توی زندگیم برای اولین بار میترسم تو رو از دست بدم. لطفاً برای این بار منو ببخش، فقط این بار. تموم شد یا هنوز باقی مونده؟ الان حرفای منو بشنو. واقعیت تو، عشق تو، نفرت تو و انتقام تو، توی همه حرفات من وجود داره. تو اسیر ذات خودتی، به جز خودت نمیتونی برای کسی دیگه ای باشی. تو فکر کردی انتقام میگیری؟ تو فکر کردی که خواهرم حنا رو نابود میکنی و فکر کردی که برای این کارت میتونی از من استفاده کنی؟ برنده شدن تو، باخت و شکستای تو، بقیه برای تماشای تو به دنیا اومدن. مگه بقیه عواطف و احساسات ندارن؟ الان این واقعیت مزخرف چی بود؟ تو فقط حنا رو میخواستی بترسونی؟ تو حتی نمیخواستی که پیامای اونو به داداش عظیم و بابام نشون بدی؟ پسر کیو داری گول میزنی؟ ترس حنا سلاح تو بود و تو
اون بازی تمومه. برای آخرین بار بهت میگم، تو نمیدونی عشق یعنی چی. تو عشق و حمزه توی به دست آوردن میدونی. و اگه به عشق نرسی اونو نابود میکنی. تو یه کاری کن، پیامه عاشقونه منم پیشت هست، از اونو استفاده کن. تهدیدم کن و رسوام کن. و این اصلا نباید برات مهم باشه که من زن تو هم. درست همونطور که برات مهم نبود هنوز زن یکی دیگه و دختر یکی دیگه است. بعدش تصمیمی برد و باخت میگیری. برو حمزه، برو رسوام کن. میدونی آخرین خواسته بابات چی بود؟ از خدا برای زندگیش فرصت میخواست که بتونه از خوشیای دختراش محافظت کنه. کاش یه ذره فرصت داشت. شاید خدا همینو به صلاحش دیده مامان. دخترم، من میدونم در حقت اشتباه شده. حمزه مامان اگه در این مورد حرف نزنید بهتره. دخترم، یه اشتباهو خداوندم میبخشه. حتما میبخشه. یه اشتباهو نه بلکه همه رو. اگه مسئله بین اونو بندش باشه، اما بین مسئله دوتا بنده بخششو به خودشون واگذار کرده. و همون مسئله خواسته بابا، اون همه عمرش میخواسته که دختراش خوشحال باشن. و من میدونم اگه امروز زنده میبود دستمو میگرفت و با هر تصمیمی کنارم بود. قدرت من میشد. فقط با این اعتماد که من هر تصمیمی بگیرم بهترین تصمیمه. عشقی تو، ازدواج ما همش یه فریب بود، فقط واسه اینکه به هدف مزخرفت برسی. تو به احساساتم و شخصیتم توهین کردی. رومی حرفمو بشنو. دوباره با اون دهن کثیفت اسم منو به زبان نیارو. سعی نکن با اون دستای چندشت منو لمس کنی. زبون تو میبرم و دست تو قطع میکنم. نه، برای شما سوء تفاهم پیش اومده. شما واقعیت رو نمیدونید. این
یه حیوان درنده است که جلوتون وایساده. این که جلوی بچه ها سر مادر خم باشه درست نیست. خاله لطفا این کارو نکنی. لطفاً با این کار منو شرمنده نکنی. حالا اگه من پسرتونم پس لطفاً این کارو نکنی. میرم رومی رو ببینم. میتونم بیام تو؟ آره. راستش هانا بیرون نشسته، اما شجاعت اینو نداره که باهات رو به رو بشه. اول از همه من در مورد این واقعیت فهمیدم. آره اومدید واسطه اون بشید. واسطه اون نه، اومدم واسطه خودم بشم. خواهش میکنم داداش عظیم حرفی نزنید که به خاطرش احترامی که به شما دارم از بین بره. احترام هست، واسه همین اینجا وایسادم. اون اعتمادی که به من داشتی راجع به مسئله حمزه، من غفلت کردم و کوتاهی کردم. اومدم منو ببخشی. نفهمیدم چطور از دید من پنهون موند. چطور ارتافشو نفهمیدم. چطوری اون تونست منو گول بزنه. کاش این رومی
شما شوهر بیمار هستید؟ نه دکتر، من اشار خواهرشم. پس شوهرشون کجاست؟ من خواهرشم. اون الان حالش چطوره؟ فعلا حالش خوبه، اما خیلی ضعف داره. توی این شرایط بعد خیلی مواظبش می بودین. ببخشید اما بچهشون سخت شد. مامان آب. مامان نه. مگه چه گناه و کوتاهی کردم که اینطور آزمایش‌های بزرگ رو دارم میگذرونم؟ هنوز یه آزمایش رو نگذرونده بودم که دومش شروع شد. هرچند پیش خدا دعا کردم، 1000 بار طلب بخشش کردم. در واقع من گناهکارم. من باید مجازات بشم. چرا کفاره گناهمو رومی باید پس بده؟ مامان، من لیاقت دعاهای شما رو ندارم. کاش شما همه دعاها رو برای رومی میکردین. رومی، تو کجا رفته بودی؟
مگه نمیدونی تو این شرایط باید؟ من لازم نمیدونم جواب سوال تو رو بدم. چرا به خودت ظلم میکنی؟ این همه بقیه به هم ظلم کردن، خودم هم این حقا دارم نه؟ اشتباهمو قبول کردم. خودم میگم که اشتباه کردم. اما توی خونم مثل غریبه ها شدم. زویا، مامان، بابا حرف زدن که به کنار، حتی حاضر نیستم به صورتم نگاه کنن. تو حق نداری از کسی شکایت کنی. اینا همش تاوان اشتباهات خودته. قبول دارم داداش. مقصرم، مجازاتم کنن. تا آخر عمر مجازاتم کنن. اما الان توی این شرایط با من همکاری کنن. اگه کمکم نکنن پس چطوری رومی رو راضی کنم و به خونه برگردونم؟ فعلا بهشون نیاز دارم. براشون راحت نیست که الان اعتماد کنن. به خصوص به تو حمزه. اونا باید اعتماد کنن. من شکستم و قبول نمی کنم. اگه برای تنفرم اینقدر جنگیدم، پس برای عشقم هم تا آخرین نفسم می جنگم. داداش تو چرا سر هر چیزی حرف از جنگ و دعوا میزنی؟ گاهی سعی کن یکی رو با حرف قانع کنی پسر. خب دارم همین کار رو میکنم دیگه. پیش همشون دارم التماس میکنم. دیگه چی کار کنم؟ خب هر بار التماس کن تا وقتی ازشون معذرت خواهی کن که اونا تو رو ببخشن. حمزه تو رومیو دوست داری نه؟ به خاطر اون نمیتونی؟ اینطور فکر نکن که من به عنوان مادر حمزه اینجا اومدم. جلوی تو فقط مامان زویا نشسته. میدونی خدا شاهده که من بین تو و زویا هیچ وقت فرق نگذاشتم. اما امروز به عنوان یه زن اومدم باهات حرف بزنم. اون زنی که شوهرش و پدرش همیشه بهش احترام گذاشتن، همیشه دوستش داشتن. این زن به این باور داره که هیچ پیوندی و هیچ نسبتی بالاتر از عزت نفسی زن نیست. این غم، این زخمی که حمزه به تو وارد کرده و اون ظلمی که بهت کرده، الان ظلم بزرگتر اینه که تو باهاش کنار بیای. من مجبورم، اون بچه‌مه، اما برای تو هیچ اجباری در کار نیست. تو هیچ وقت حمزه رو نبخش. خالد و زویا جرأتشو نداشتن که با تو رو در رو بشن. منم نداشتم. اما من باید حرف میزدم چون تو رو دختر خودم میدونم. من نمیخوام دختر من توی این شرایط سخت یه تصمیمی بگیره که به نفع خودش نباشه. خدا بهت یه نعمت بزرگ داده دخترم.
اینو قدرت خودت بدون. هیچ پیوندی قوی تر از مادر و قدرتمندتر از مادری نیست. اون قدرت ازم گرفته شد. از دستش دادم. इश्क किया मैंने हाँ मैं हाँ